سلام، من فرنازم و قراره 2 روز پیمایش رو در یکی از تماشایی ترین مسیرهایی که تا حالا دیدم با هم تجربه کنیم. مسیری که قراره ما رو از دل کوه، جنگل و مه عبور بده و هر کیلومتر یه منظره جدیدی جلومون بذاره. بعد از رسیدن به روستا ماشین رو پارک کردیم و کوله‌ها رو برداشتیم و آماده حرکت شدیم. شروع مسیرمون با یه صحنه خیلی قشنگ و ساده از زندگی روستایی بود. یه پسر بچه رو دیدیم که گوسفنداشو به سمت قسمت‌های بالاتر روستا می‌برد که هوا خنک‌تر باشه و بعدش بتونن چرا کنن. بعد از رد شدن از روستا وارد یه فضای باز و دشت مانند شدیم و جلوتر یه شیب خیلی تند منتظرمون بود، اون هم با باد شدیدی که میوزید. ولی چیزی که خستگی این قسمت رو قابل تحمل می‌کرد منظره‌ای بود که هر لحظه پشت سرمون می‌دیدیم. بعد از اون شیب زیاد رسیدیم به این بالا و فکر کردیم سختی مسیر تموم شده، ولی هنوز تازه اول راه بودیم. پس بریم با هم ادامه مسیر و زیبایی‌هاشو ببینیم.
هر بار که فکر می‌کردیم سخت‌ترین قسمت مسیر رو رد کردیم، چند دقیقه بعد یه سرباله جدید جلومون ظاهر می‌شد و هر بار چالشی‌تر. خب ما قراره که این شیب رو بریم بالا. هر قدم بالا رفتن واسمون سخت بود، چون هم کوله سنگین داشتیم، هم این که هوا گرم بود و آفتاب به شدت داغ و هیچ سایه‌ای هم در کار نبود. ولی باید از این مسیر رد می‌شدیم و خودمون رو به بالا می‌رسوندیم. یه شیبی اومدیم بالا، سرویس شد. تو این قسمت از مسیر منظره جلومون ظاهر شد که به این زودی انتظارش رو نداشتم. دریای رو خدا 5 کیلومتر و 63 رسیدیم به دریای ابر. وای خدا، به به. دریای ابر اونقدر قشنگ بود که حیفمون اومد سریع از کنارش رد بشیم. ساعت هم 4:15 بود و تا تاریکی هوا زمان زیادی نداشتیم، ولی تصمیم گرفتیم بمونیم، یه ناهار سبکم درست کنیم و بعد ادامه مسیر بدیم. آفتابم حسابی میتابید و خبری از سایه نبود. برای همین پانچو سایبون کردیم و رفتیم سراغ آماده سازی و ناهار و تماشای دریای ابر. بعد از حدود 40 دقیقه استراحت کردن دیگه باید دل میکندیم و حرکت میکردیم که برای ادامه مسیر به تاریکی نخوریم.
از همه جا. از همه جا اومدیم. تهران، مشهد، قزوین. ماشاءالله. نه یا این بومبسته بچه. نه میره نه دیگه راش نمیگه. اون پاسی از اون نمیره؟ نه از اینجا باید بره. کم کم وارد بخش متفاوتی از مسیر شدیم. مسیر جنگلی. هوا خنک‌تر شد و داشتیم میرفتیم تو دل مه. این تغییر آب و هوایی یکی از جذاب‌ترین قسمت‌های این پیمایش بود و قسمت اول مسیر جنگلی رو با یه شیب خیلی زیاد رو به پایین رد کردیم و رسیدیم به هوای مه‌آلود. و دوباره مسیر سخت شد. یه شیب خیلی تند رو به پایین که سطحش پر از خاک رطوبت خورده و سنگریزه بود و پیمایشش خیلی راحت نبود. مسیر چالشی داریم میریم پایین. باید هر قدم رو با دقت برمی داشتیم. حسابی خسته بودیم ولی میدونستیم مقصدمون خیلی دور نیست. بعد از حدود 9 ساعت پیمایش و نزدیک 10 کیلومتر مسیر رسیدیم و تمام این سختی ها از یادمون رفت. یه دشت بزرگ وسط این همه دیواره و مه. فوق‌العاده بود. بالاخره رسیدیم به لوکیشنمون. هوا مه‌آلود و فوق‌العاده عالی. خیلی قشنگه جاتون خالی. هیچی نمیگم تا زیبایی‌های ییلاق کفترخانی معروف به دهکده هایدیو با هم ببینیم. وقتی رسیدیم چادرها رو زدیم و دیگه وقت استراحت بود. ساعت 7:20 است. روز پنجشنبه 24 اردیبهشت 1405. بعد از 9 ساعت تقریبا پیمایش 10 کیلومتر رسیدیم به دهکده هایدی. دیشتر دیدیم ماشالله. اونم ببینیم. این که چوب درخته. این بار چی؟ این بار ای بیاره داریم. یه دیوار سمت چپمونه، یه دیوار سمت یعنی پشتمونه که صبح انشالله خواهیم دید. درود دیگه. بدرود. صبح ساعت 5 از خواب بیدار شدیم تا فقط طلوع خورشید رو ببینیم. هوا کاملا باز شده بود و دیگه خبری از مه نبود و دیوارها کامل خودشون رو به ما نشون دادن. همه جا ساکت بود و فقط صدای پرنده ها و قدم های خودمون رو میشنیدیم.
واقعا دوست نداشتم برگردیم، ولی ما فقط پیشبینی یه شبا کرده بودیم و باید برمیگشتیم. ساعت 8:30 صبح حرکت کردیم برای مسیر برگشت. امروز بیشتر مسیرمون جنگلی بود. صدای پرنده ها، سکوت جنگل فوق‌العاده بودن. گوش بدین و لذت ببریم. یه قسمت هم از بین گلای گلپر رد شدیم و اینقدر زیاد بودن که حتی از روی نقشه هم مسیرمون رو پیدا نمی کردیم و یک سری محلی اونجا بودن که دنبال گنج هم بودن و گفتن پشت سر ما بیاین، ولی غافل از این که اونا مسیرهای صبر عبور رو میرن و از یه جایی به بعد به سرعت اونا نتونستیم برسیم و بینمون فاصله افتاد. و راستش بین اون همه گل گلپر که قداشون هم بلند بود و زیر پامونم غیر همسط و پر از سنگ بود گیر افتاده بودیم و تموم هم نمیشد. توی این قسمت به معنای واقعی دهنمون سرویس شد. و بعد از اون قطعاً یکم استراحت و کمپوت آناناس میچسبید و دوباره ادامه مسیر. برای ادامه مسیرمون هم سربالایی زیاد داشتیم، ولی خوبیش این بود که تو جنگل بودیم و سایه داشتیم. دیگه آخرای مسیر بودیم. نشستیم با ویوی قله سواموس یکم استراحت کردیم. و در نهایت بعد از حدود 12 کیلومتر پیمایش برای روز دوم ساعت 3 رسیدیم به روستا و پایان این برنامه جذاب. تو این 2 روز حدود 22 کیلومتر پیمایش کردیم و شد یکی از خاطراتی که هیچ وقت فراموشش نمی‌کنم. انتهای مسیر و تمام. انتهای مسیر یعنی اون قسمتی که روستاست. ممنون که تا آخر همراه هم بودین. اگر دوست داشتین خوشحال میشم لایک کنید و کامنت بذارید. برای دیدن ویدیوهای بیشتر هم سابسکرایب کنید تا همسفر بشید.